سلام و عرض ادب خدمت همراهان عزیزم، مخاطبین ارجمندم. انشالله که همگی در صحت و سلامت و شادی باشید. امروز در خدمت شما هستم با درست کردن یکی از غذاهای اصیل ایرانی که عموم ایرانیا دوست دارن و جز انتخابات اول یا دوم یا سوم بالاخره وقتی که در یک رستورانی میرن یا تصمیم به غذا درست کردن میگیرن این غذا رو انتخاب میکنن، منتها مشروط به این که برنجش لطیف باشه، شویدش لطیف باشه، ماهیچش لطیف باشه و این پلو کلا این غذا، این پلو لطافت خاصی رو داشته باشه و یک کوچولو هم چرب باشه. در خدمت شما هستم و با هم دیگه درست میکنیم. خب پیازهایی که خلالی کردیم و سفید رنگه که بنفش نباشه که تأثیری روی رنگ ماهیچه ما نذاره. روغن بهش میزنیم، یه همه کوچولو میذاریم سبک بشه. سبک شد، الان کره رو بهش اضافه میکنیم چون میخوایم ماهیچه ما خیلی لطیف باشه. خیلی خب در این مرحله ما زردچوبمون رو بهش اضافه میکنیم. به هیچ عنوانم نمک نمیزنیم چون من در پلو قشقایی گرفتن بوی زهم گوشت گوسفند رو خدمتتون عرض کردم. الان دارم با این که لینکش رو براتون میزنم، اون تامنیلش رو میتونید کامل اون زهم زدایی رو ببینید. اینجا من میخوام از ماهیچه گوساله استفاده کنم. اونو اونجا بهتون گفتم، اینو اینجا بهتون میگم. خب میایم ماهیچه هامون رو داخلش میندازیم. حالا ببینیم زهم زدایی گوشت گوساله چجوریه. کاملا متفاوت با روش گوشت گوسفنده. گوشت گوسفند رو میتونیم نمک بزنیم، اما گوشت گوساله رو، ماهیچه گوساله رو نمیتونیم نمک بزنیم. خب در این مرحله من میام بهش پاپریکا اضافه میکنم. اندازه ها رو همه داخل کپشن برای شما می نویسم و تفت میدم. خب ما اینو به این شکل تا این مرحله تفت دادیم. حالا میشه نوبت چی؟ یه چیزی که شاید یه مطلب هست ما ایرانی ها میدونیم، شاید هر جا که با طب سنتی کار کنن میدونیم. ماهیچه گوساله سرده، خب باقلی پلو هم سرده. پس ما میریم از یه تیکه زنجبیل استفاده میکنیم، هم جهت خوشمزه کردن ماهیچه گوساله، زهم زدایی، و هم جهت اینی که طبعش رو متمایل به گرم بکنیم. اینجا زنجبیلمون رو میگیم، چند حبه سیر و شاید خیلی براتون عجیب باشه که من دارم از کرفس استفاده میکنم. کرفس یه چیزی میگن کلمه قشنگی نیست، قاتل بوی زخم گوشت گوساله است. یعنی بدون اینکه خودش طعمی به گوشت گوساله ما بده، به ماهیچه گوساله ما بده، اون بوی زخم رو ازش میگیره. پس من اینجا این که کرفس رو بهش اضافه میکنم، یه تفت کوچولو میدم، یه هویج به خاطر زهم زدایی و بتوکاراتنی که داره، اون رنگ بتوکاراتنش ماهیچه گوساله ما رو بسیار خوش رنگ میکنه. اینجا اینم بهش اضافه میکنم. پس پخت این کاملا متفاوت، بوی زهمش، گرفتنش متمایز از گوشت گوسفند بود. یه کارهای دیگه ما برای این انجام میدیم، میایم و بهش آب جوش میزنیم، اضافه میکنیم. برای این کم بپزه آبش رو زیاد بریزید.
و یه مرحله آخر داره و اونم زعفرانیه که دم کردم با آب غلیظ. اینجا بهش اضافه میکنم، روی ماهیچه ها میریزم، درش رو میبندم و بهش فرصت پخت میدم. اما اگه زیغ وقت دارید میتونید 45 دقیقه تایم زودپزتون بدین و بذارید بپزه. روغن کره میذاریم، داغ میشه اینا با هم. به محض اینی که داغ شد، اینا برای دورچین ماهیچه ماست. هویجای ریشی شده رو بهش اضافه میکنیم و خوب سرخش میکنیم. نمک صورتی که خوش نمک بشه و به خاطر اینی که شیرین نباشه، شیرینیشو بگیریم، چند قطره آب لیمو. انقدر سرخش میکنیم که دیگه آبی نداشته باشه. خب بهترین زمان اضافه کردن باقالی زمانیه که ما یخ زده از داخل فریزر بیرون بیاریم بدون این که عملیات یخزدایی روش انجام بدیم. اگرم تازه داشته باشیم که همون تازه رو میریزیم اول کار. اما اگر داخل فریزر باشه تحت هیچ شرایطی عملیات یخزدایی انجام ندیم، همینجوری یخ وارد قابلمه‌تون بکنیم. بذارینش که یه غل بزنه یا یه جوش بزنه. همینی که یه غل زد، یه جوش زد، زمان اضافه کردن برنج ما به باقالیه. در این زمان و این شرایط باقالی عین کره میشه، یعنی انقدر لطیف میشه که باعث تعجبتون ممکنه بشه. باقالی جوش اومد، آب ما دوباره به جوش رسید، برنج رو اضافه میکنیم. به زمان صاف کردن برنج رسیدیم. حالا میایم چیکار میکنیم؟ شویدمون رو میریزیم داخلش که سبز و لطیف و نرم باشه. یه تست میکنیم ببینیم بقیه هم لازم داره یا نه. هر چقدر هم پرشویدتر باشه خب خوشمزه تره. اگر هم شوید تازه نداشتید خدمتتون عرض کردم شوید خشک رو در الک میگیرید، آب روش میریزید و حکم شوید تازه رو برای شما داره، به همین شکل اضافه میکنید، کافیه. خب باقالی های ما رو ببینین، واقعا کره. خب حالا میریم برای صاف کردنش. طبق معمول یه مقدار آب و روغن و زعفران یا همون زعفران فرق نداره، نون برای تهدیگ، یه حرکت بهش میدیم. برنجمون رو که داغه میریزیم داخل قابلمه‌مون. چند تا سوراخ هم ایجاد میکنیم، دم کنیم، میذاریم و میریم برای 45 دقیقه روی حرارت متوسط. خب دوستان عزیزم، غذای ما آماده شد. باقلا پلو با بانیچه ما. امیدوارم که براتون مفید واقع شده باشه، دوست داشته باشین. من یه کوچولو میکشم توی بشقابم که بهتون نشون بدم. با کمال معذرت، عذرخواهی، من از دستم استفاده میکنم، این بشقابم خودم میخورم.
این که باقله هاش ببینین باقلیش چه شد. اینم از ماهیچه های لطیف و سوختم. امیدوارم که دوست داشته باشید. اینم که آبشو هر کس دوست داره، اینم که هویجشو دیدین طبق چه شرایطی درست کردم به این شکل. اونم لطافت هویج و همه چیش. خب من بهتون نمیگم سابسکرایب کنید، نمیگم لایک کنید، نمیگم هیچ کاری ازتون نمیخوام، چون میدونم اگه منو دوست داشته باشید ولاگ های منو دنبال میکنید، نگاه میکنید، اگه به نظرتون درست و اصولی باشه حتما لایک رو میزنید و اگه باز آشپزیمو قبول داشته باشید سابسکرایب رو انجام میدید که اگه هر ولاگی گذاشتم بتونید نگاه کنید. خداوند یار و یاورتون باشه. تا ولاگ دیگه، خدا نگهدار.